با عرض سلام و ادب خدمت شما شاگردای عزیز و فامیلای معززتان، انشاءالله که همگی صحتمند و سرحال بوده و قرار است که اولین درس مضمون ریاضی صنف ششم خود به سلسله درس‌های آموزشی خود آغاز کنیم. قبل از اینکه درس خود شروع کنیم، به عنوان درس ما هست سیستم ارقام نویسی رومی. سیستم ارقام نویسی رومی. قبل از موضوع درس ما بعضی موارد شما پیش از پیش بفهمید. ما شما اگر در زندگی روزانه خود متوجه باشیم، دو به این ترتیب آن نوشته میشه، به این ترتیب آن نوشته میشه، یا عدد مثل 5 به این ترتیب آن نوشته میشه و ما میتونیم 5 به این ترتیب آن نوشته کنیم، یا عدد مثل 3 به این ترتیب آن نوشته کردن میتونیم، به این ترتیب آن نوشته کردن میتونیم و به این ترتیب اعداد بعدی که در نظر میگیریم. تمامی از اعداد شاگردای عزیز نظر به تاریخ ریاضی زبانهای مختلف، مردمهای مختلف سپری شدن. بنان هر کدام از خود یک نوشتن مخصوص داشتن که سمبول ها را به نام سیستم های ارقام نویسی یاد میکنن. سیستم های ارقام نویسی. یعنی گروه از سمبول ها که به خاطر اعداد استفاده میشه، به خاطر نوشته کردن اعداد، او گروه سمبول ها را به نام سیستم ارقام نویسی یاد میکنن. خب حال ما در زندگی روزانه خود به این سمبول ها سر کار داریم تا صنف های ابتدایی خود. وقتی صنف های 7 شویم از این سمبول ها استفاده میکنیم که ما شما به نام دری و پشتو میشناسیم و به نام انگلیسی میگیم که به نام سیستم ارقام نویسی شرقی یا عربیات میکنن این سیستم و این سیستم به نام سیستم ارقام نویسی غربی یاد میکنن. خب علاوه بر این دو سیستم های ارقام نویسی بیشمار وجود دارد که ما از جمله عنوان درس امروزی ما شما سیستم ارقام نویسی رومی هست. رومی های قدیمان از یک تعداد سمبول ها استفاده میکردن که به این ترتیب است. یک به این ترتیب شاگردای عزیز، 2 به این ترتیب است، 3 به این ترتیب است، 5 به این ترتیب است، 10 به این ترتیب است و به این ترتیب اعداد بعدی. حالا سوال میشه آیا در سیستم ارقام نویسی رومی 4 وجود نداشت؟ بزرگتر از 5 و 6 و اعداد دیگه وجود نداشت؟ بله وجود داشت، ولی اساسشان امی سمبول ها تشکیل میداد. به این ترتیب بود. زمانی که به طرف چپ از این سمبول ها ما یکی به طرف چپ از این سمبول های دیگر علاوه میکنیم، به ما اندازه کم میشه. مثلا من 4 نوشته میکنم. 4 وی چند است؟ گفتیم وی به معنای 5 است. حال به طرف چپش من یک علاوه کنم، چند خوانده میشه؟ 4 خوانده میشه. وقتی که به طرف چپ از سمبول ها شما سمبول دیگر علاوه میکنید، به اون اندازه کم میشه. یا 6 وجود نداشت، 6 وجود داشت. رابطه به این ترتیب است. وقتی که به طرف راست علاوه میکنید، به اون اندازه ارزش سمبول زیاد میشه. وی گفتیم 5 است. میخوایم 6 نوشته کنیم، یک به طرف راستش علاوه میکنیم. این خوانده میشه 6. وی چند است؟ 5. به طرف راستش 2 علاوه میکنم. 5 و 2 7. وی چند است؟ 5. به طرف راستش 3 علاوه میکنم. چند خوانده میشه؟ 8 خوانده میشه. خب حالا سوال میشه 9 وجود نداشت؟ وجود دارد. 10 چند است؟ x 10 است. به طرف چپش 1 علاوه کن. از 10 کم کنی چند میشه؟ 9 میشه. 11 x 10 است. به طرف چپش 1 علاوه کن. چند خوانده میشه؟ 11. 12 x چند است؟ 10. به طرف راستش 2 علاوه کن. 12 x چند است؟ 10. به طرف راستش 3 علاوه کن. چند خوانده میشه؟ 13. 14 x چند است؟ 10. به طرف راستش 4 علاوه کن. 14. 15 x چند است؟ 10. به طرف چپ راستش 5 علاوه کن. خوانده میشه 15. 16 x 10. به طرف راستش 6 علاوه کن. 16 x 10. به طرف راستش 7 علاوه کن.
x ده 18 رو میخوام بیشتر کنم به طرف راستش 8 علاوه کن 19 x ده به طرف راستش 9 علاوه کن و 20 x ده x دیگر رو چند نوشته میکنیم 10 که فعلا ما در ریاضی صنف ششم از 1 الی 20 باید ما یاد داشته باشیم. بنابراین وظیفه خانگی همی است که اعداد به صورت منظم در کتابچه‌تان نوشته میکنین و هر قسمتی که شما مشکل می داشته باشین بار ویدیو را تماشا کرده تا باشه مشکلتان حل شود. بنابراین یاد گرفتیم گروه از سمبل ها که به خاطر نوشته کردن اعداد استفاده میشه. این گروه به نام سیستم های ارقام نویسی یاد میکنه. سیستم های ارقام نویسی بیشمار وجود داره که ما 3 تاش کار داریم. سیستم ارقام نویسی عربی، غربی و سیستم ارقام نویسی رومی. اما درس بعدی ما شما شاگرده عزیز قابلیت های تقسیم است. قابلیت های تقسیم قابلیت های تقسیم چی مفهوم افاده میکنه و چی معنا میکنه؟ قابلیت های تقسیم شاگرده عزیز یک روش است، یک قاعده هست، یک قانون است که ما توسطش میفهمیم یک عدد به عدد دیگه پورا قابل تقسیم است. یعنی با استفاده از قابلیت های تقسیم ما میفهمیم که یک عدد چه وقت بالای عدد دیگه پورا قابل تقسیم است. ما میفهمیم هر عدد بالای دیگه عدد تقسیم کلمه داریم، ولی چه وقت میتونیم یک عدد به گونه مثال بفهمیم که عدد به 2 پورا تقسیم میشه. پورا تقسیم میشه چی معنا میده؟ یعنی باقی مانده 0 است. بنابراین قابلیت های تقسیم یک نوع مهارت، یک نوع دانش است که ما با وسیلهش میتونیم پیدا کنیم چه وقت به کدام مشخصات یک عدد بالای عدد دیگه پورا قابل تقسیم است. خب قابلیت های تقسیم شاگرده عزیز از 2 شروع میشه. بنابراین نوشته میکنیم شماره 1 قابلیت تقسیم بر عدد 2. شاید سوال کنیم استاد چرا به 1 وجود نداره؟ هر عدد بالای 1 پورا قابل تقسیم است. یعنی تمام اعداد ما به 1 پورا تقسیم کردن میتونیم، ولی اولین قابلیت ما قابلیت تقسیم به عدد 2 است. چطور میفهمی یک عدد به 2 پورا تقسیم میشه؟ آسان یاد بگیرید. رقم اول جفت یا 0 باشه. یک عدد زمان به عدد 2 پورا قابل تقسیم است که رقم اولش یا 0 باشه یا جفت باشه. به گونه مثال از ما سوال میشه 240 به 2 پورا تقسیم است. ما رقم اول میبینیم جفت 0 است، پس این عدد ما به 2 پورا قابل تقسیم است. سوال میشه از پیش 786 عدد به 2 پورا تقسیم است. رقم اول 6 جفت است، برای استاد به 2 پورا تقسیم است. ولی اگر سوال شود که عدد 1947 به 2 پورا تقسیم است، رقم اول 7 است. میفهمید که رقم اول تاق بود به 2 پورا تقسیم نمیشه. بنابراین هر عددی که رقم اول 0 یا جفت باشه و عدد به 2 پورا تقسیم میشه. دومین قابلیتی که شما باید بشناسید قابلیت تقسیم بر عدد 3 است. چطور میفهمیم یک عدد به 3 پورا تقسیم میشه؟ نوشته میکنیم که مجموع ارقام آن بالای عدد 3 پورا قابل تقسیم باشه. یک عدد زمان به 3 پورا تقسیم میشه که حاصل جمع رقم‌هایش به 3 پورا تقسیم شد. حاصل جمع رقم چی معنا میده؟ رقم‌هایش جمع می‌کنی می‌بینی که آیا عددی است که به 3 تقسیم میشه یا خیر. مثلا از ما اگر سوال شود 111 به 3 پورا تقسیم است، شما رقم‌ها 1
جمع یک جمع یک، یک جمع یک دو، دو جمع یک سه. آیا سه و سه پورا تقسیم نیست؟ میفهمیم که هست. پس یه عدد ما به سه پورا قابل تقسیم هست. عدد 111 به سه پورا تقسیم میشه. یا از ما اگر سوال شود عدد 7200 به سه پورا تقسیم میشه، ما رقم ها را جمع میکنیم. 7 جمع 2 جمع 0 جمع 0. 7 جمع 2 9، 9 جمع 0 9. 1 3 3 2 3 6 3 3 9. پس 9 به 3 تقسیم میشه، 7200 هم به 3 پورا تقسیم است. اگر از ما سوال میشه که 4120 به 3 تقسیم میشه پورا، ما رقم ها را جمع میکنیم. 4 جمع 1 جمع 2 جمع 0. 4 جمع 1 5 5 جمع 2 7 7 جمع 0 7. آیا 7 به 3 پورا تقسیم میشه؟ 1 3 3 2 3 6 3 3 9. 7 به 3 تقسیم نمیشه، پس عدد 4120 هم به 3 پورا قابل تقسیم نیست. قابلیت تقسیم بعدی که باید شما با او آشنایی داشته باشید، قابلیت تقسیم بر عدد 4 است. شماره سوم قابلیت تقسیم بر عدد 4. چطور میفهمی یک عدد به 4 پورا تقسیم میشه؟ آسان یاد بگیر. دو رقم اول 0 و یا دو عدد باشد که بالای عدد 4 پورا تقسیم گردد. یک عدد گفتیم زمانی به 4 پورا تقسیم میشه که دو رقم اولش 0 باشه. مثلا 100 دو رقم اول 0 است. آیا به 4 پورا تقسیم است؟ بله. مثل 2716. آیا به 4 پورا تقسیم ما دو رقم اول میبینیم 16. 1 4 4 2 4 8 3 4 12 4 4 16. 16 به 4 پورا تقسیم است، پس عدد 2716 تا به 4 پورا تقسیم نمیشه. عدد 7213 آیا میگه به 4 پورا تقسیم است؟ ما دو رقم اول میبینیم. خب 1 4 4 2 4 8 3 4 12 4 4 16. 13 و 4 پورا تقسیم نیست، پس عدد 7213 ما به 4 پورا تقسیم نمیشه. خب چهارمین قابلیتی که باید شما بفهمید قابلیت تقسیم بر عدد 5 است. چطور تشخیص میدین یک عدد به 5 پورا تقسیم میشه؟ یاد میگیریم. رقم اول 0 یا عدد 5 باشه. یک عدد زمان به 5 پورا تقسیم میشه که رقم اولش یا 0 باشه یا 5 باشه. مثلا 7265 رقم اول 5 است، پس میگه به 5 پورا تقسیم است. یا 93260 رقم اول 0 به 5 پورا تقسیم است. ولی اگر از ما خواسته شود که عدد 8224 به 5 پورا تقسیم ما میبینید رقم اول نه 0 است نه 5، پس این عدد ما به 5 پورا تقسیم نیستند. پنجمین قابلیت تقسیمی که باید بفهمیم قابلیت تقسیم بر عدد 6 است. چطور یک عدد به 6 پورا تقسیم میشه؟ با کدام روش با کدام شیوه میفهمیم که یک عدد ما به 6 پورا تقسیم است؟ آسان یاد بگیرید. همزمان بر اعداد 2
و 3 پورا قابل تقسیم باشه. یک عدد زمان و 3 و 6 پورا تقسیم میشه که در عین زمان هم بر اعداد 2 پورا تقسیم شود و هم بر اعداد 3 پورا تقسیم شود. مثلا از ما اگر سوال میشه 240 آیا به 6 پورا تقسیم است؟ ما میبینیم مقایسه میکنیم که آیا بالای 2 3 پورا تقسیم میشه یا نمیشه. رقم اول 0 است ولی به 2 تقسیم میشه. مجموع ارقام 2 جمع 4 6 6 جمع 0 6 6 به 3 1 3 3 2 3 6 عدد 240 هم به 2 تقسیم میشه هم به 3 از دوستان میتونیم به 6 تقسیم میشه. یا یک هزار و 218 به 6 پورا تقسیم است. رقم اول جفت است به 2 تقسیم میشه. اگر به 3 تقسیم شد بله به 6 است در غیر از او نمیشه. 1 و 2 3 3 و 1 4 4 8 12 12 به 3 تقسیم میشه. هم به 2 پورا تقسیم میشه هم به 3. پس گفتم میتونی که به 6 پورا تقسیم میشه. ولی اگر باش عدد 3122 رقم اول جفت است به 2 میشه. ببینید به 3 3 و 1 4 4 و 2 6 6 و 2 8 آیا به 3 تقسیم میشه؟ 1 3 3 2 3 6 3 3 9 8 نمیشه به 3. پس این عدد به 2 میشه ولی به 3 تقسیم نمیشه. حالا از ما سوال میشه که آیا به 6 تقسیم میشه؟ ما میگیم همزمان به 2 و 3 تقسیم شود. پس این عدد ما به 6 پورا قابل تقسیم نیست. قابلیت تقسیم بر 7 میخواهیم بیان کنیم. شماره ششم قابلیت تقسیم بر عدد 7. با کدام روش با کدام شیوه میفهمیم یک عدد به 7 پورا تقسیم میشه؟ مثلا از ما اگر سوال میشه 2170 به 7 پورا تقسیم میشه یا خیر؟ خب شاگرد عزیز بر قابلیت تقسیم بر 7 روش این ترتیب است. رقم اول حذف میشه. حذف کنیم صفر چند میمونه؟ 217. وقتی که حذف کنی ضرب 2 میکنی 2 ضرب صفر صفر. حاصل از متواقع اعداد منفی میشه. 7 منفی صفر خود هفت. یکم خودش دوم خودش. باز رقم اول هست دو چند یعنی ضرب 2 2 هفت 14. حاصل از متواقع اعداد منفی. 1 منفی 4 نمیشه. قرض کردیم 11 منفی 4 8. 11 منفی 4 7. و اینجا ما 1 منفی 1 0. حاصل بعد آمده یا 0 شود یا 7 باشه. او زمان ما میگیم که عدد ما به 7 پورا تقسیم میشه. پس گفتم میتونی که عدد 2170 به 7 پورا قابل تقسیم است. به این ترتیب اگر از شما سوال میشه که عدد مثال دومی عدد 32761 آیا به 7 پورا تقسیم است؟ با رقم اول حذف میکنیم. دو چند 1 ضرب 2 2 منفی میکنیم. 6 منفی 2 4 7 خودش 2 خودش 3 خودش. باز رقم اول حذف 2 چند 2 4 8 از 7 8 نمیره. قرض کردم 17 از 17 که 8 بره 9 قرض کرده بود 1 3 حذف 2 چند 2 9 18 از 1 8 نمیره. قرض کن از 11 که 8 بره 3 باقی.
اینجا ما 2 از 2 که 1 بره 1. حاصل بعد از آمدن چند شد؟ 13. آیا 13 به 7 یک هفته 2 7 14. پس این عدد ما به 7 پورا تقسیم نمیشن. پس گفتم میتونی که عدد 32761 به 7 پورا قابل تقسیم نیست. این بود درس اول ریاضی صنف ششم با شما. کارخانگی شما همی است. مثالهایی که در قابلیت ها کار میکنیم یک تاش شما تقسیم کنین ببینیم که آیا پورا قابل تقسیم است یا خیر. هر جایی که مشکل می داشته باشین انشاءالله اداره در جریان باشین، انشاءالله مشکلتان حل میشه. همه ایتان به خداوند یکتا و بیانکا میسپاریم. وقت بخیر. خداحافظ و ناصر.